وقتی دیدمش خجالت کشیدم. نمیتونستم توی چشاش نگاه کنم. خجالت واسه کاری که در حقش انجام دادم. من واقعا نمیدونم تا کی میتونیم این ازدواج رو پنهان کنیم. اگه بگم زمانش رسیده چی میگی؟ نه اصلا این ناراحتی رو تحمل نمیکنه. از غصه میمیره. نمیتونه تحمل کنه. ناراحت که باید بشه. ما که نمیتونیم تا آخر عمر پنهانش کنیم. بالاخره که آشکار میشه. همه حرفای عاشقانه منو تک تک به خاطر سپرده. یه روز وقتی این راز افشا بشه همه اون کلماتو میکوبه تو صورتم. از طعنه شنیدن اون میترسی؟ دلشوره میگیری؟ آره دلشوره میگیرم. این شرمندگی به اون شجاعت میچربه. مونا از خیانت بدتر هیچ فحشی نیست. عاشقا از فحش شنیدن نمیترسن. هر دو با هم میشنویم. شاهمیر تو هیچ وقت دلت بچه نمیخواد؟ من دلم نمیخواد. بعد ازدواج به خاطر مشکلی که آزرا داشت این خواهش رو ندید گرفتم. دیگه بهش توجه نکردم. من در مورد خودم حرف میزدم. شاید منم زنت باشم. بچه داشتن بزرگترین آرزومه. پس دیگه نباید منتظر بمونی. یعنی چی؟ یعنی که من بار دارم. تو بار داری؟ آره